مایکرو استراتژی بیش از 252,220 بیت کوین در اختیار دارد که ارزششان بالغ به 15 میلیارد دلار تخمین زده می شود. مایکرو استراتژی یک شرکت فناوری آمریکایی است که در سال 1989 تأسیس شد و در زمینه ارائه خدمات هوش تجاری BI، نرم افزارهای موبایل و خدمات ابری فعالیت می کند. 2480% رشد کرده. دوستان عزیز، خدا کنه که جور و صحتمند و سر حال بوده باشیم. امروز در مورد بیت کوین صحبت میکنیم. تاریخ امروز 11 نوامبر ساعت 5:20 به وقت اروپا است و یک بیت کوین 85470 دلار آمریکایی است. امروز در مورد دیگه صحبت میکنیم که مایکرو استراتژی چرا قدر بیت کوین خریده است و همین چند روز پیش 2 میلیارد دلار بیت کوین خرید. در مورد صحبت میکنیم و در مورد اینکه بیت کوین کدام قیمتا و هدفهای بعدی داره و برای شما در اخیر یکی از کوین ها را میگم که میتونه قیمتای بالا را ببینه و برای شما پول ساز باشه. مثل از اینکه من بیت کوین 16000 برای شما گفتم، مثل از اینکه ایتریوم گفتم بخرین، مثل از اینکه دیگه کوین ها را گفتم. این شکل البته گام کوین ها بالا هم نرفت. از 10 بار 7 بار 8 بارش بالا رفت، 2 بارش بالا درست نرفته، ولی منتظرش هستیم میتونه که پس بالا بره. چیزای بد نخریدیم. امروز در مورد از گفتم گپ میزنیم بیت کوین چقدر داخل صرافی ارز دیجیتال بیت کوین ها وجود داره و چقدر بیت کوین ها خارج شده و در مورد از خرید 2.3 میلیارد دلاری مایکرو استراتژی و این کمپانی گپ بزنیم و درباره استاک از گپ بزنیم و همچنان که استاک از چرا 318 در حالی که 14-13 دلار بود یک سال 2 سال پیش و فعلا هم که 2.8 بیلیون دلار و چقدر شرط گذاری شده و آیا قیمت بیت کوین میتونه 90,000 دلار آمریکایی را ببینه یا اینکه نه؟ آیا ترامپ اینقدر قدرت داره که بیاره و قیمت بیت کوین دیگه هم بالا ببره؟ در حال حاضر که ما دیده هستیم که چقدر قیمت بیت کوین بلند رفته است. بریم در مورد خود بیت کوین یک بار صحبت میکنیم که چارت SME است، BTC 1 است و چارت BTC USDT ان بازار بایننس است که با فرق 1000 دلار آمریکایی تقریبا هر دو بازار حجم بالا خورده است. در مورد صحبت میکنیم که مایکرو استراتژی کدام کمپانی است و چرا قدر بیت کوین داره و بزرگترین هولدر بیت کوین در روی دنیا است فعلا. مایکرو استراتژی که زیاد داره اینستیتوشن یا بانک یا کمپانی یا هر چیزی که شما خودتان میبینید و در ادامه همراه ما باشین. در مورد صحبت میکنیم. حتما این ویدیو رو لایک کنید و با دوستاتون روان بکنید و یک خواهش که از پیش شما دارم، لطفا وقتی ما صحبت میکنم تا آخر ویدیو ببینید که حرفایی که من میخوایم برای شما روان بکنیم یا ارسال بکنم کدام حرفا هست. بعض اوقات افراد چون اول ویدیو رو میبینن بگونش کن نمیشه، یا مثلا مگر از گفتم میم در آخر ویدیو رو میره آخر میبینه کدام عدد میره در کلمه میخکی اشتباه است. عزیز دل، تو باید مکمل ویدیو رو ببینی که ما هدف ما چی است. شاید مثلا ما برای تو یک ارز میگم ولی هدف اصلی من داخل دیگه ارز هستم که نمیتونم دایرکت بر تو بگم که این ارز برو حتما بخر، ولی غیر مستقیم بر تو ما میخوایم بگم. از این خاطر با هوش و با ذکاوت و با ما چیزی که دارین جمع بکنین و بین ویدیو رو ببینید. در غیر صورت فکر نکنین که فقط ویدیو دیدن برای شما کمک میرسونه. اول از شروع میکنیم که بیت کوین بالانس آن آل اکسچنج. چرا من همیشه وقتی میبینم؟ به خاطر که برای ما این نشان میده که چقدر بیت کوین داخل صرافی آمده و چقدر خارج شده. زمانی که بیت کوین ها داخل صرافی ها خارج میشه به این منظور است که مردم میخواد هولد بکنه و نمیخواد که نگاهش بکنه. کجا هولد میکنه؟ داخل مثلا هارد والت ها نگاهش میکنه. هارد والت ها لینکش در پایین است، برین سایت رسمیش میتونید که کیزی را بخرین. داخل از اون نگاه میکنن. چرا؟ به خاطر که میگن کل صرافی ها ارز دیجیتال میشه که پایین بره، میشه که از بین بره، میشه که دیگه پولای خود کشیدن تونو و اونا دید دراز مدت داره، یعنی که بر یک سال 2 سال 6 ماه 7 ماه نگاه بکنن بیت کوین خدا و این معنی را میته کسی که بیت کوین میخره و صرافی ارز دیجیتال میکشه بیرو به این مناسبت که میخواد زیاتر نگاه بکنه کوین خدا و این میتونه سیگنال بر تو باشه که بله وقتی که اینا میخوان بکشن و مردم زیاتی کار انجام میده میتونه که قیمت بالا ببره. چرا؟ به خاطر که دانه های بیت کوین داخل صرافی ها کم میشه و زمانی که دانه ها کم شه قیمت بالا میره. اما قسمی که میبینید قیمت یک دانه بیت کوین در اون زمان بوده 40000 دلار آمریکایی و بالانس بیت کوین داخل صرافی ارز دیجیتال 2.7 میلیون دانه بوده و فعلا قیمت بیت کوین از داخل صرافی ارز دیجیتال 82-83 هزار که فعلا آپدیت نشده و دانه ها داخل صرافی ها 2.35 میلیون دانه است و در 30 روز گذشته 75000 دانه بیت کوین برآمده، در 27 روز گذشته 40000 دانه برآمده، در 24 ساعت گذشته جمع منفی بکنین 1700 دانه بیت کوین وارد شده که نظر به خروجی های هفته‌وار و ماهوار هیچ کدام چیزی نیست اصلا. که داخل کوین بیس 664 دانه شده، داخل بایننس 780 دانه و بیت فینیکس جایی که نهنگا یا خرید فروش داد میکنه البته
میگن تو من نمیفهم 1069 دانه بیت کوین خروج داده شده و اینجا مثلا لیست رو میبینین که وارد شده، سبزا و وارد شده، سرخا و خارج شده. این سایت هم به نام کوین گلاسز میتونین برین به شکل آیکون ببینید و اینجا میبینید ارن کیک ان اپتوس آن، یعنی برین اپتوس و کیک بگیرین. اپتوس فعلا یک قسم ترند شده در کل جای شما در مورد اپتوس میخواین اپتوس و خبرهای نو اپتوس هم تاریخ‌های 11 و 13 در ما میبره که خبرها رو نمیتونم براتون فعلا ما بگم که چی خبر است، ولی منتظر باشین تا اینکه رسمی اعلام شه. ما داخل توییتر خود میگذارم، حتما مرا فالو داشته باشین. اینجا ما داخل توییتر خود حتما برای شما میگذارم اتفاقات بزرگ در دنیای بلاک چین در راه است، پروژه هایی که از نامهای بزرگ که به زودی رونمایی خواهد شد و تحول در بازارهای مالی ایجاد میکنند. تا چند روز دیگر منتظر باشید چرا که تغییرات مهم در راه است. و اینجا ما زیادتر در مورد اپتوس صحبت میکنم. در اولی ویدیو براتون گفتم که شاید ما یک عرضه بگم ولی عرض دیگه یعنی خواستم در بالای عرض دیگه است. و اینجا بیت کوین تقریبا 14 اپریل بود، 14 اپریل که من بیت کوین 80000 نوشته کردم. یک بچم برام مصطفی است 14 اپریل بام 80000 زده که من فعلا میخوایم لایک بکنم ویدیو تا یا کامنت تا 80000 در وقت ما گفتم. خب خیره اینجا دلایل ما بود گفتم که با بیت کوین گفتم بعد رقم ریزش در راست چرا این چارت سرچپه است، یعنی اینجا 16000 است و اینجا 34000 است، یعنی بعد رقم ریزش به این مناسبه که بازار اگر ریزش بکنه پایین بیاد قیمتش بالا میره که فعلا اصلا چارت هم کرده بزرگتر شده یک دونه بیت کوین قیمتش بالاتر رفته. اینجا نفرایی بودن که محترم میشه همین طور دلیل ها بگذارید بسیار خوش میشم. تشکر. صدادون که منظور کلایمت چین فقط یعنی ثروت در راه است، بدون شک در راه است. اینجا سمه یک چیز را گذاشته بوده ان شاء الله که بعد خیال شورت بگیرم، خیال شورت بگیرم. اصلا متوجه نشده که ما چی خواستیم برش بگم. یک ریزش سعودی بله عمق استاد کی رقم تحلیل کنه، عمق استاد کی رقم تحلیل بکنه، یعنی منظور به قسم میخواد منفی بافی بکنه که یعنی استاد نیستی و چیزی یاد نداری و که امروز اگه ویدیو رو دیده باشی میفهمی که منظور ما وقت چی بود. ولی خیره ما اون وقت واکنش نشان نمیتونم میگذارم، وقت میتونم بگذارن خودشان پروسس بکنن که یاد بگیرن که چی گفتن چی نگفتن. و اینجا در مورد ارزها اجتماع میگم، یعنی چرا مثلا من درباره اپتوس گپ زده رسم زیادتر چون ترند شده رایسته میتونه قیمت بلند و بلندتر رو ببینه. من چیز از خودم از این کوین خیلی من نمیگم که برو بخر، ولی ترند شده خبرهای خوبش در راه است. تاریخ‌های 11 و 12 و 13 شاید هم دو دانه خبری بسیار بزرگ داره که در راه است میاد. او خبرها میتونه که زیادتر ایرا رشد بده و قیمتش دیگه هم پامپ بکنه. واقعا بسیار کلان کمپانی داخلش هست. نمیگم که برو بخر، ولی برو یک ریسرچ بکن در موردش ببین که چه قسم پروژه است، بعدش میتونی که تصمیم بگیری که آیا نه. مایکرو استراتژی 100% فایده گرفته، 20 میلیارد فایده، 20 میلیارد پولش یعنی 10 میلیارد داخل ساخته، 100% فایده 10 میلیارد دلار فایده گرفته. مایکرو استراتژی اینجا گفته tracker.com needs more green dots چی مونومت اینجا به خاطر که خرید زده قیمت 10000 هم بوده، خیلی بالا رفته. هر سرنشیبی بیا قیمت بیت کوین خرید و این توییتش قبلا بوده، اینجا باز دوباره خرید زده رایسته، یعنی هیچ خریدار است. و اینم رویال گورنمنت اف بوتان و این بوتان است که خریده فکر کنم. و یک چیز دیگه شاید حالا شما بگین که من زبان انگلیسی نمیفهمم، چقدر برو میاره بخونم با ترجمه گوگل بزنم یا برو مجموعه چت جی پی تی نوشته کنیم یا فلان بس مدام. با شما راه آسان ترش نشون میدم. 016 لینکش در پایین است، داخل تلگرام است. طریق لینک برین چون سایت های کلاهبرداری یا زیاد است، مردم دیگه زیاد کلاهبرداری میکنن با نام ما. ولی اینجا چی است؟ مثلا زمانی که ترامپ کاندید شده بود و زمانی که میخواست رئیس جمهور شود قبل ما اینجا تمام خبرها را تحت پوشش خود قرار دادیم. یعنی چی تحت پوشش قرار دادیم؟ یعنی برای شما میگفتیم قدم به قدم که دوچه بانک مثلا یا دوچه تلکام چیکار انجام داده به خاطر استخراج. خبرهای خوب برای بیت کوین است، خبرهای خوب برای بیت کوین بود. و اینجا ویدیوهایی که من برای شما میگذارم شاید یوتیوب متوجه نشین، ولی اینجا میتونین که قشنگ برین ببینین و متوجه شین که اینجا یک ویدیو گذاشته شده و برین اون ویدیو رو حتما ببینین به خاطر که برای شما کمک میکنه زیادتر در مورد بازار بفهمید. حالا اینجا مثلا بعضی نکات آموزشیم داریم عبارت فومو در تریدینگ چی معناست، ترس از دادن است. میتونید اشتراک بکنین، سطح دانشتون بلند برین داخل گروپ های ما. و اینجا آخرین خبرها کجا هستن؟ FTX از بایننس و مدیر عامل سابق آن چانگپنگ ژائو یا موسیزی به دلیل درخواست 1.8 میلیارد دلار شکایت کرده است. این خبرها است. فوری شرکت مایکرو استراتژی 27200 بیت کوین دیگر به ارزش 2 میلیارد دلار خریداری کرد. این خبرهای خوب است به خاطر که خریدار هستن تو میتونی بفهمی که مردمای کلانی که میخره قیمت میتونه بالا ببره. تازه سرمایه گذاری بیت کوین السالوادور از مرز 119 میلیون دلار مفاد عبور کرد. اتریوم 3300 دلار آمریکایی و تمام چینجا و تمام چیزایی که میشه داخل گروپ ما همیشه وقت برای شما میمونیم. میدونین که برین تماشا کنین ببینین که چی باید بکنین. فقط ما برای شما آموزش میدیم و نکات مهم برای شما باستا
انتخاب میکنیم. همچنین ما در مورد خود مایکرو استراتژی برای شما بگم که چه نوع یک شرکت است و اینکه ببینیم میشه. مایکرو استراتژی یک شرکت فناوری آمریکایی است که در سال 1989 تأسیس شد و در زمینه ارائه خدمات هوش تجاری BI، نرم افزارهای موبایل و خدمات ابری فعالیت میکنند. این شرکت نرم افزارهای توسعه میدهد که کسب و کار امن، تحلیل داده‌های داخلی و خارجی را میدهد تا تصمیمات تجاری بهتر اتخاذ کنند. دفتر مرکزی مایکرو استراتژی در تایسونز کرنر، ویرجینیا واقع شده است. یعنی که دل ما درد داره اینجا. یعنی این شرکت هست که کار میکنه، شرکت مایکرو استراتژی داتا در مورد فناوری‌ها و چیزهای داده‌های جدید و بلاک چینی و چیزا هست. و چرا بالای بیت کوین سرمایه گذاری کرده؟ مایکرو استراتژی در سالهای اخیر به دلیل سرمایه گذاری‌های گسترده‌اش در بیت کوین توجه زیاد را به خود جلب کرده است. این شرکت از سال 2020 به خرید و نگهداری بیت کوین به عنوان بخش از استراتژی سرمایه گذاری خود روی آورده است. تا اکتبر 2024 مایکرو استراتژی بیش از 2,52,220 بیت کوین در اختیار دارد که ارزششان بالغ به 15 میلیارد دلار تخمین زده میشد که امروز فعلا به او قدر نیست. فعلا زیادتر از او داره بیت کوین. فعلا 20 میلیارد دلار بیت کوین داره. با 2.8 میلیارد دلار شرط گذاری شده بالای قیمت بیت کوین که 90,000 میشه. 2.8 میلیارد دلار شرط زدن فقط که قیمت میتونه بالا بره. یا خدای چی حال هستی. با مایکرو استراتژی استاک امروز 318 دلار آمریکایی است. در 5 سال گذشته 1935% بالا رفته. بیاین چارت زیر ببینیم که چی در وقوع پیوسته داره. چی شده رئیسیش خندیست. ببینین چارتش یک ماه کنم بهتر دیده میشه چون گپ داره زیاد. قیمت مایکرو استراتژی در سال مارچ 2000 است فکر کنم. مثلا 98 که ما تولد شدیم. اینجا ما تولد شدیم نه وقت این قیمت ازی 15 دلار بوده، رشد کرده. مثلا قیمت ازی رفته بوده و 320 دلار 330 دلار پس دوباره رفته و سالها چند سال تا اینجا بوده. 7300 روز در این قسمت بوده. این قدر بوده کسی اینجا خریده بوده 7000 روز بود صبر میکرده. و بعدش در سال دسامبر 2022 که بیت کوین یا که آمد شروع کرد سرمایه گذاری که 2020 اینجا بود، زمانی که سرمایه گذاری داخل بیت کوین شروع کرد سهام شرکتش بلند رفت و بعدش آخرین قیمتی که 12 دلار بود دید و بعدش چند درصد رشد کرد. در 600-700 روز دیگه 2480 درصد رشد کرد و قیمت قبلی خود قریب است. ببینم قیمتی که بلندترین قیمت عمر خود که دیده بود قبل از سال 2000 میتونه که مایکرو استراتژی ببینن. چرا یک قسم شد اولا این خطاب به دیوانه میکردن مایکرو استراتژی میخائیل سیلر و فعلا اینجا چرا پایین رفت؟ بخاطر که بیت کوین هم پایین رفت و مردم میگفتن که یک دیوانه است میلیاردها دلار داخل از این بند میکنه. و وقتی که قیمت بالا رفت بیت کوین و استاک از همچنان روز به روز بلند شده رئیس و میلیاردها دلار فایده گرفته رئیس. استاک خود و از بیت کوین خود. هر کسی که از استاک میخره به این مناسبت که به مایکرو استراتژی زیادتر دقت داره. انویدیا که خود رشد نکرده در 24 سال گذشته ولی بزرگترین شرکت دنیا در بخش استاک یا است فعلا انویدیا، یعنی بزرگترین شست. فعلا مایکرو استراتژی زیادترین رشد داشته. این یکی از ارزهایی که من میتونم بگم که بهترین ارزهای پدردار و مادردار است و این هم ارزی که من میخواستم بهتون اپتوس است و اپتوس که ما خریدیم قیمت کوین بالای خریدیم. گروه وی پی خودم گفتیم بچه‌ها که به شما وی پی درس میخونه اینجا خریده بودیمش تقریبا 10 درصد زیادتر در سود هستیم. همین روز گفته بودم بخرین و این میتونه قیمتای مثلا 16-17 دلار بره ببینه یا اینکه بالاتر بره و این کف سقف بر خود میده بکنه. مثل مایکرو استراتژی بره به طرف 100 دلار ولی که در زمان میبره امکان داره. خبرای خوب برای کوین وجود داره، میتونه که قیمتش دیگه هم بالا بره. منتظر هستیم و اگر شما صرافی ندارین در کجا میخواین خرید فروش بکنین لینک صرافی بایننس در پایین برای شما گذاشتیم. برین ثبت نام بکنین و 600 دلار بونus به خاطر پیس تریدینگ بگیرین و یک دونه NFT رو یگان بگیرین از لینک پایین که اگر ثبت نام بکنین و 30% کمتر از کل مردم دیگه فیس بتین به خاطر که ما پارتنرشیپ با بایننس داریم. و اگر میخواین که از این ویدیو زیادتر ببینید حتما ویدیو رو لایک بکنید و کدام کوین ها رو شما میخواین که تحلیل بکنیم و در موردش ویدیو جور بکنیم و ببینیم که خوب کوین است یا نیست. کوین مورد نظر من فعلا اپس صحیح کاری است که خودم میکنم شما انجامش ندین. به هیچ وجه بیت کوین 85205 دلار آمریکایی 11 نوامبر ساعت 5:38 دقیقه. خدا کنه مثل نمی بیت کوین همیشه وقت سبز باشین، جیباتون پر از پول باشه و همیشه وقت صحت کامل داشته باشین و ایمان کامل داشته باشین. خدا حافظ و نگهدار همه شما.